تو گلایه داشتی که هیچ کاری برات انجام نمیدم. حالا دارم میرم، خودم میخوام نامزدیمو با بشرا به هم بزنم. منو ببخشید، لایق دامادی تو نیست. بابا تو یکی دیگه قولو قرار گذاشت، اون به یکی قول داده و تو به یکی دیگه دل داده. نگران آبروی خانوادت نشد. نگران دایی بودم واسه همین رفت به دخترش بابا خواهش میکنم دلشو ببین. ولی اونا از خواستگاری اومدن، من نه. از کجا به شاید این بار دل برنده بود. آخه تو چه شده؟ به خاطر اون دختر مادرتم برات. آخه شما منو نمیبینید؟ شاید وقتی میبینید خودم رو آویزون کرده باشه. زن اولین فریب، اولین خیانت و اولین زخمشم فراموش نمی‌کنم. दिल के दरवाजे पे फिर से तेरी दस्तक मांगू तुझसे ही फिर अपनी पहली सी मोहब्बत मांगू داداش کرایه، آبجی کرایه، حاج آقا کرایه. داداش تو همتون کرایه هاتونو دادین؟ کسی نموند؟ داداش کرایت 2 نفر بودین؟ بده. راکشی، من همه این ناراحتیاتو دارم از بین میبرم دختر. تو گلایه داشتی که هیچ کاری برات انجام نمیدم. حالا دارم میرم، خودم میخوام نامزدیمو با بشرا به هم بزنم. بعدشم حتی اگه مامان بره پیش دایی التماسم بکنه، دایی دیگه هیچ وقت قبول نمیکنه. میرم نامزدیو به هم بزنم. وقتی برگشتم در زودترین فرصت ممکن میام خواستگاریت. بهت قول میدم. तेरे संग गुजरे मेरे जो लम्हे तुमसे वो मांगूं मैं तलबगार हूँ तुमसे थोड़ी मोहलत मांगूं तू वही मैं वही है मगर बेबसी जिंदगी को गवारा अब कैसे करे दिल के दरवाजे पे फिर से तेरी दस्तक मांगू तुझसे ही फिर अपनी पहली सी मोहब्बत मांगू वो चाहत जो हम में थी फिर से वही चाहत मांगू तुझसे ही फिर अपनी पहली सी मोहब्बत मांगू دارم میام. ای وای، آبجی زینب شما؟ چطوری؟ خوبم، من خیلی خوبم. امروز اومدم دیدن تو. حتما میدونی که دیروزم اینجا بودم. تو خونه تنهایی؟ آره، بابام رفته بیرون، مامانم رفته خرید کنه. مامان؟ آره، مامان. بفرمایید، بیاین داخل بشینیم. آره، اینم درسته. در هر صورت مادرت میشه. هر چی که هست، هر جوری هست، دیگه اون زن باباته. تو هم وظیفت این وصلت رو قبول کنی. از رو وظیفه قبولش نکردم. از ته دل بود. مادر بودن یه احساسه. همینجوری که نمیشه مادر کسی بود. برم واسهتون چای بیارم. نه خیر، بشین دختر. بذار اول درست ببینمت. اصلا فکرشم نمی کردم اینقدر بزرگ و دوست داشتنی شده باشی ماشاءالله. نه آبجی زینب، بازم نمیتونم مثل شما باشم. خدا نکنه تو مثل من بشی. میرم واسهتون چای بیارم.
بشرا دخترم آب بیار، میخوام داروهامو بخورم. مامان مامان ببین کی اومده. کی اومده؟ مامان ببین اصلا بیخبر اومده دیدنمون. سلام علیکم مامان بزرگ. علیک السلام. تنها اومدی؟ همه چی خوبه پسرم؟ با اصلا سلام علیکم زندگی. سلام علیکم. اصلا برای کار مهمی اومدی کراچی؟ بله دایی، کار خیلی مهمی دارم. ای بابا هنوز نرسیده داری سوال پیچش میکنی. بذار خستگیشو در کنه یه چیزی بخوری. نه زندگی، زحمت نکشین. اول کاری که براش اومدم انجام بدم، بعدش اگه گرسنم شد خودم بهتون میگم. آره پسرم، خونه خودته. آره مامان بزرگ، خونه خودم میدونم که اینجام. این همه سال نذاش این حس غریبه بودن به هم دست بده. نه دایی جون، نه زندایی، انگار اینجا خونه خودم بود. این چه حرفیه که میزنی؟ تو پسر مایی. میدونم دایی، و میخوام پسرتون بمونم. به من نسبت دیگه ای ندید. با همتون رابطه خیلی خوبی داشتم. دلم راضی نمیشه یه پیوند جدید باهاتون ببندم. میخوام این خونه مادر بزرگ و خونه داییم بمونه. چی میخوای بگی اصلا؟ همون چیزی که فهمیدین. منو ببخشین، لایق دامادیتون نیست. چی؟ بهشون جواب بله داده؟ چطوری اینقدر یهویی؟ منم همینو پرسیدم که بدون پرسیدن از دختر تو دونستن رضایتش چطور میتونی راجع به آیندش تصمیم بگیری فیض؟ خب بابام چی گفت؟ این که توی خانواده های نجیب رسم همینه. حتما همینه دیگه. من از کجا بدونم؟ راستش این مرد خیلی زرنگه. دختراشونو نجیب نگه میدارن تا بتونن بهشون زور بگن، ولی خودشون عاشق دخترایی میشن که به رضایت خودشون تصمیم بگیرن و باشون فرار کنن و از همه چی بگذرن. یه ذره فکر کن. اگه منم دختر یه پدر از خانواده نجیب و شرافتمند بودم، اون 6 سالی که بابا دنبالم بود هدر میرفت که صبورانه منتظرم بود تا جواب بله رو بهش بگم. مگه نه؟
حرف بزن. حرف بزن. مامان خواهش میکنم جلوشو بگیر. مامان برو جلوشو بگیر. مامان ای خدا. مامان پاشو یه کاری بکن. حرف بزن. حرف بزن. با چه فکری رفتی اون حرفا رو زدی ها؟ بگو با چه فکری آبروی ما رو پیش اونا بردی؟ بگو. امجد حرف بزن. امجد نگران آبروی خانوادت نشدی؟ ها؟ بگو. نگران دایی بودم واسه همین رفتم تا به دخترش ظلم نشه. من که قید همه چی رو زدم. این اسلم کجا غیبش زده؟ چون نمیتونه با هم رو در رو بشه واسه همین تو رو واسه وساطت فرستاده. زینب این سوزن رو میتونی نخ کنی؟ چشمای من که نمیبینه. به نظر میرسه منم مثل مامان چشام ضعیف شده. الو چطوری دلاور؟ امروز چطور به یاد خواهرت افتادی؟ چیزی شده؟ همه چی خوبه نه؟ همه چی خوبه؟ نه دلاور اون بچه از نه اون منظورش همچین چیزی نبوده. ای بابا اول حرفمو گوش بده. بیا شام بخور. چرت و پرت نگو. برو داخل. برو داخل. امجد بیا اینجا ببینم. پیداش کردی؟ داداش جان اون داداش شفیق که مقدمه چینی نکن. راستش امشب شب هنه بندونه داداش شفیقه. داداشم اونجاست. با داداش ندیم دارن میزبانی میکنن اونجا. میشنوی مامان؟ ما رو جلوی بقیه تحقیر کرده و الان خودش داره میرقصه و خوش میگذرونه. اصلا عین خیالش هم نیست. آبروی ما رو جلوی همه برد. دیگه رسوای عالم شده. این آتیشا از گور تو بلند میشه. برای همین اینجا اومده بودی؟ قبلا که سایت هم نزدیک اینجا نمیشد. امجد فعلا اینو نمیدونه که تو حتی پیش راکشی رفتی و باش حرفم زدی. خب بفهمیم. قیامت به پا میکنه دختر. شما از عصبانیت داداش امجد میترسی؟ از اسلم نه؟ اونم میتونه از کوره در بره مامان. اونم میتونه توی عصبانیت کار اشتباه بکنه. بیا اینجا. بهش بگو همین الان همین لحظه باید بیاد خونه. وگرنه دیگه نیاد. یالا برو. چشم داداش جان.
زن عشق اولشو هیچ وقت فراموش نمیکنه. میدونی من سنگ رو دلم گذاشتم و اجازه دادم ازم دور شی، با این امید که همه رویاهامون به واقعیت تبدیل میشه انشالله. همین که اونجا برسم سعی میکنم هرچی سریعتر تو رو بیارم پیشم. نه، به محض اینکه اونجا برسی اول از همه بهم خبر میدی که به سلامت رسیدی. مراقب خودت باش نرگس، تو امانت منی. دارم تو رو به خدا میسپرم و خودم میرم. منم دارم تو رو به خدا میسپارم و دلخوشم به قولایی که دادی، ولی همیشه نگرانت میمونم فاروق. مواظب خودت باش دیگه. چیزی نمیخوام. نمیتونم ازت دل بکنم. زن اولین فریب، اولین خیانت و اولین زخمشم فراموش نمی‌کنه. چرا مثل دیوونه ها داشتی میرقصیدی؟ خب چه عیبی داره؟ میدونی داداش خیلی عصبانیه. احمد مستقیم برو توی اتاقت. حرف بزن، حرف بزن. مامان خواهش میکنم جلوشو بگیر. مامان برو جلوشو بگیر. مامان ای خدا. مامان پاشو یه کاری بکن. حرف بزن، حرف بزن. با چه فکری رفتی اون حرفا رو زدی؟ ها؟ بگو با چه فکری آبروی ما رو پیش اونا بردی؟ بگو. امجد حرف بزن. امجد نگران آبروی خانوادت نشدی؟ ها؟ بگو. نگران دایی بودم واسه همین رفتم تا به دخترش ظلم نشه. من که قید همه چی رو زدم. نوچه دایی. آخه تو چی میخوای؟ تو چی میخوای؟ ها بگو. چیزی که من میخوام انجام میدین؟ حرفمو قبول میکنی؟ حرف تو قبول میکنم. الان به همه آرزوات میرسونمت. اصلا امجد ببینم. نه امجد نکن. امجد این کارو نکن. آروم باش. چطور اینقدر سعی کنی؟ آروم باش. آروم باش. خودم میدونم. چطور میتونی تحمل کنی؟ به شما میخوره. امجد خواهش میکنم. چوب به شما میخوره. دخالت نکنی. این کارو نکن امجد. برین اون بر. برو کنار. اینو زندش نمیزنم. زندش نمیکنم. برو اون بر. بلم کن ببینم. دخالت نکن. بیا. احمد تو برو بالا. احمد نه خیر داداش. پسر جوونی تو درکش کن. جوونیش بره به درک. اگه توی جوونی قرار بود اینجوری بشه کاش اصلا به دنیا نمی اومد. احمد برید داخل. احمد ببرش داخل. از جلوی چشمم دورش کنی. بریم داداش زود باش. برو اون ور تا نکشتمت. اونجوری نگام نکن. جایی که انقدر دایی تو دوست داشته باشی، نگران آبروش باشی، نگران آبروی مامانت باش. احمق. پسر یه عوضی بی غیرت.
لا حول ولا قوت. تو اینجا چی کار میکنی؟ تو چرا اینجا وایسادی؟ برو ببینم، برو تو. چرا انقدر بیتابی میکنی؟ خیلی احساس عجیبی دارم. انگار نفسم بالا نمیاد. اگه با آب آتیش درون خاموش میشد، پس آب دریاها الان خشک میبود. اون میگفت که مامانش به زودی میاد. دیگه فایده ای نداره. بابات با یکی دیگه قول قرار گذاشته. اون به یکی قول داده و تو به یکی دیگه دل دادی. همیشه همینه. همیشه رسم دنیا همینه. همیشه؟ ولی اونا از خواستگاری اومدن، من نکن. از کجا بدونی؟ شاید این بار دل برنده بشه. حالا بذار بیا. اون وقت میبین. خدایا اصلم خوب بشه. خدایا. خدایا. خدایا اصلم خوب باشه. خدایا لطفاً. بیا مامان، الان نوبت شماست. اسلم، چرا دشمن خودت شدی پسرم؟ من دشمن خودم شدم؟ شما دوتا چی؟ شما دوتا چه دشمنی با من دارین؟ داره از لبت خون میاد. بی خیال مامان، هیچی نیست. یه زخم کوچیکه، جای دستش هم مهم نیست. صبور باشی، قوی باشی، چون به زودی جسدم هم شاید ببین. چرا مزخرف میگی؟ آخه تو چت شده؟ به خاطر اون دختر مادرت هم برات مهم نیست، داداشت هم مهم نیست. من چی میگم؟ آخه شما منو نمیبینین؟ یا شاید هم وقتی میبینین که خودمو آویزون کرده باشم. بزنین شما هم بزنین. داراش که زد، شما هم بزنین.
تو برو پیشش. من اینقدر تحمل ندارم که بیقراریشو ببینم و زخمشم ببینم. با اون حرفایی که زد قلبمو به آتیش کشید. کتک زدن امجد اونقدری درد نداشت که حرفای این درد داشت و قلبمو به آتیش کشید. الان داری افسوس میخوری نه؟ خب چرا زود از کوره در میری؟ آره پشیمونم. نباید کتکش میزدم. ولی چش سفیدو ببین. بعد از کتک خوردن بازم از حرفش کوتاه نیومد. نباید روش دست بلند کنی، اون دیگه بچه کوچیک نیست، بزرگ شده. اگه دست و پاشو بشکنی و جلوی دایی بندازی بازم این وصلت دیگه سر نمیگیره، چون نامزدی رو به هم زده و برگشته اینجا. میدونم که داری سعی میکنی از کی طرفداری کنی. برعکس من دارم سعی میکنم عصبانیتتو کمتر کنم. عصبانیتم کم میشه، ولی قهرم فعلا تموم نمیشه. اون دختره کیه؟ آخه این کیه که به خاطرش داره این کارا رو میکنه؟ بگو. من نمیدونم. تو نمیدونی؟ زینب میدونه، مامان میدونه. چطور ممکنه تو ندونی؟ قسم میخورم هیچی نمیدونم. اشرت، تو به شوهرت وفاداری یا برادر شوهرت؟ امجد حرف دهنتو بفهم. منو که فراری نداده بودی خونت بیاری. پدر و مادرت با احترام منو عروسشون کردن. وقتی یه دختر ازدواج میکنه در کنار شوهرش باید به خانواده شوهرش هم وفادار باشه. یادت چی گفته بودی؟ همونطوری که مامانم منعم کرده بود، تو هم شب عروسی وقتی منو دیدی فقط یه قول ازم گرفتی که حرف مامانمو مثل یه دستور بدون اجرا کن. حالا فهمیدی؟
میدونی چیه؟ فکر میکردم چون دخترم خیلی ضعیفم، کتک میخورم و فقط یه گوشه ساکت میشینم، نمیتونم کاری کنم. بعدش از اسکندر عصبانی میشدم. وقتی میگفت که اونم جلوی خانوادش ناتوان و ضعیفه، اونم نمیتونه کاری بکنه، با خودم فکر میکردم آخه چطور ممکنه؟ اون یه مرده، اون چطور میتونه ضعیف باشه؟ امروز فهمیدم وقتی که مردم ضعیف میشه و کاری از دستش بر نمیاد، دلیلش میتونه پدرش یا داداشش باشه. آخه چرا درگیر عشق شدی اصلا؟ یه پسر خندون، سرخوش و بیخیال دنیا بودی. گریه نکن آبجی، من هنوز نمردم. اگه اون حرفایی رو بزنی که به مامان زدی، کتکت میزنم، حتی بیشتر از داداش امجد. حالا بگو اولین بار کی دیدیش؟ چطوری دیدیش؟ این ویدیو رو لایک کنید، کانالمون رو سابسکرایب کنید تا از سریال های جدیدمون هم آگاه باشید.